بینندگان عزیز شبکه 7، خوشحالم من علی مهربانی با یک برنامه دیگه از مجموعه وطن مهمان خانه‌های شما هستیم. امشب پنجشنبه 11 تیر ماه. وقتی نگاه میکنیم به یک سال گذشته، ما ایرانی‌ها دچار اصلا تحولات عجیب و غریب و بزرگی شدیم که شاید هر یه دونش برای یک ملت، برای یک کشور میتونست باعث فروپاشی‌های روانی و آسیب‌های جبران ناپذیری بشه که در خیلی از ما هم شده. خود من به شخص، شمایی که مهمون برنامه ما هستید، ما 2 جنگ و مردم داخل ایران تجربه کردن و ماهایی که چه خارج از ایران چه داخل ایران در پیرو اون انقدر تغییر و تحولات سیاسی اجتماعی سریع رخ داده که تا اومدیم هضمش کنیم بعدی اتفاق افتاده و نمیدونستیم باید چیکار کنیم. واکنشامون رو نتونستیم کنترل کنیم، حتی نتونستیم اونا رو بررسی کنیم، حتی نتونستیم خودمون رو درمان کنیم، التیام ببخشیم و یاد گرفتیم انگار از این تحول سریع به تحول بعدی پریدن ناخواسته. برنامه امشب وطن ما 2 مهمان بسیار عزیز و گرانقدر داریم که هر دو متخصص این حوزه هستن. هر دو میتونن به ما کمک کنن با اون زبان ساده‌ای که دارن برای همه ما قابل فهم هستش متوجه شیم باید چی کار بکنیم، چطور همدیگر رو بهتر درک کنیم و شاید مهمترین چیز که هممون این روزها نیاز داریم، چطور خودمون رو درک کنیم، چه راهکارهایی یا نسبت به شخصیت خودمون میتونیم پیدا کنیم. خب قطعا توی یک برنامه 45 دقیقه‌ای ما نمیتونیم ببینیم توی این یک سال چی گذشته و چه کارهایی میتونیم انجام بدیم، اما ما امیدواریم برنامه امشب یک برنامه کلیدی باشه برای شما تا بتونید شروعی تازه رو داشته باشید، استارتش رو بزنید و به خصوص زنان، مادر، خانم ها، کسی که خلق شده به ما اینجوری گفتن تا قوی باشه، اما تا چه حد؟ تا به کی؟ اینها سوالاتی هست، موضوعاتی هست که امشب در مورد آنها با هم دیگه صحبت خواهیم کرد. من مهمانان برنامه‌مون رو خدمتتون معرفی میکنم. میدونم سوالایی که داریم زیاد هستش، موضوع بسیار گسترده هست و سعی میکنیم که وقتمون رو صرفه‌جویی بکنیم توش. خانم دکتر میترا بابک عزیز همراه ما هستن. ایشون روانشناس، پژوهشگر و مشاور متخصص روان-درمانی هستن و خانم ساغر منصوری که روانشناس بالینی و مشاور خانواده هستن. من به هر دوی شما خانومان سلام عرض میکنم و اگه اجازه بدید سوال اولمو با خانم میترا بابک عزیز شروع میکنم. خب خانم دکتر، من یه مقدمه خیلی کوتاهی گفتم از هدفمون از برنامه امشب، اما ما شاید حالا به غلط یا نادرست، شاید هم درست باشه، شما منو تصحیح کنید، باور داریم که نماد زن در یک خانواده ستون خانواده هستش. موقعی که التهاب‌ها زیاد میشه، چه آقایون چه بچه‌ها درگیر این بحران ها میشن، زن کسی است که میتونه شرایط و جو خانواده رو آروم کنه. اول میخوام بدونم اصلا این درست هست یا نه و خود زن چی میشه؟ آیا اصلا باید چنین نقشی رو بازی کنه یا این غلطه؟ درود بر شما، درود بر ساغر جان و همه عزیزان. ببینید که یکی از بزرگترین درد ما ندانستن روح و روان زنه در جامعه ما، به خصوص در تمام این 1400 سال و حال در قرن 21 با وجود 47 سال جمهوری اسلامی. زن همیشه نادیده گرفته شد در اسلام و در این 47 سال متاسفانه همیشه تحقیر شد، چه در خیابان چه در خانه، و با ازدواج‌های اجباری، با مادر شدن‌های خیلی زود و با توقعاتی که همیشه از زن داشتن، از دختر داشتن، حتی در مورد پوشش، حتی در مورد تجاوز وقتی بهش میشه میگه تو چی کار کردی که به تجاوز شد؟ تو چی پوشیده بودی؟ چه رفتاری کردی؟ یعنی زن همیشه محکوم به اینکه مقصره، زن مقصر. و زن باید قوی باشه، زن باید توانمند باشه، زن باید در برابر تمام مشکلاتش سترد ایستاده باشه. و زن همیشه از همون کودکی که دختر بچه است اینو همیشه بهش تلقین کردن و هیچ وقت درد یک دختر رو، البته من همیشه که میگم نیمه من زن، نیمه من مرد در کار حرفه‌ای، ولی چون بحثمون امشب یا امروز در مورد زن هستش، من دارم فوکوسم رو زنان میذارم. در تربیت ما بسیار دردناکه. پسر شازده است، پسر عزیزه، پسر همیشه تاج سره و دختر متاسفانه این چنین نیست.
و هر چه زودتر دختر رو باید شوهر داد. ما هنوز این مشکل، ما کودک همسری فراوان داریم همچنان. و همین خاطر وقتی کودک از کودکی این تفاوت، کودک دختر از کودکی این تفاوت رو میبینه، چقدر فرق هست بین او و برادراش یا برادرش، و دائما تحقیر میشه و دائما تحکیم میشه بهش. و اون پسر بچه بینوایی که همیشه باید مراقب باشه، غیرت داشته باشه، تعصب داشته باشه به مادر و خواهرش. فاجعه فرهنگی ما، من که از بزرگترین کارام تابو شکنی فرهنگی. فاجعه مذهبی فرهنگی ما بیداد میکنه در جامعه خودمون. نسل زد ما بسیار متفاوت شد. نسل زد ما نشون داد و به پدر مادرای قبلی، پدر بزرگ و مادر بزرگ و دهه 60 و حتی 70 ایستادگی کرد، گفت نشستید گفتید سوختیم، حال ما دیگه نمیخوایم بسوزیم. و ایستادگی کرد در جنبش مهسا و همچنان ایستادگی میکنه. الان ما دهه 90 هم داریم. اما متاسفانه بحران خیلی خیلی زیاده در این 47 سال. یعنی هر دهه بحران‌های متفاوتی برای ایران، برای زنان در داخل کشور و در داخل خانه و اجتماع به وجود اومده، در سیاست به وجود اومده، در محیط کار چقدر از زن سوء استفاده شد و همچنان میشه. و اینا همه سرخوردگی و سرکوبزگی و خشم برای زن به وجود میاره. و تا این بحران ها و در این مرحله بحران پشت بحران که ما همچنان در 18 و 19 داشتیم، این بحران ها و سوگ جمعی و ترومای جمعی وارد بحران بسیار متفاوتی ما رو کرد و زنان ما رو کرد. اما زنان ما با رقص سوگ مرگشون، مرگ عزیزانشون نشون دادن. یعنی زن ایرانی داره استقامتش رو نشون میده. من به عنوان کنشگر و پژوهشگر که به چند زبان خاورمیانه صحبت میکنم، آشنایی دارم با فرهنگ‌های مختلف و با افتخار میگم ایرانی، زن و مرد ایرانی، دختر و پسر ایرانی و زن ایرانی بسیار متفاوته با زن خاورمیانه، با مرد خاورمیانه، با دختر و پسر خاورمیانه. و اینو دقیقا در جمهوری 47 ساله ما دیدیم. ایستادگی پشت ایستادگی، زندان پشت زندان و کشتار پشت کشتار، تجاوز پشت کشتار، ایستادگی. ببینید در بسیاری از فرهنگ‌های همین خاورمیانه خودمون، همین الان که داریم صحبت می‌کنیم قرن 21، اگر دخترشون وارد زندان بشه به فرض سیاسی، برای خانواده‌ها سرشکستگیه. به خاطر اینکه فکر میکنن خب بلایی که سرش ممکنه بیارن، تجاوز کنن، آبروی خانواده میره. در صورتی که فرهنگ ایرانی این چنین نگاه نکرد به دختران سیاسی خودش، همچنان نگاه نکرد. فکر میکنم خیلی کامل شما این موضوع رو باز کردیم. بعدا میتونیم در مورد این حتی صحبت کنیم، این تفاوت فرهنگ ها. خب من میخوام اتفاقا از همین صحبت شما نشأت بگیره سوالم. ساغر جان، خب این استقامتی که خانم دکتر در موردش صحبت کردن واقعا یه نقطه قوتی شده برای فرهنگ ما، برای ملت ما. چه فرق نداره چه مرد چه زن، از اون دارن بهره میبرن. اما من چون برنامه امشب در مورد خود در واقع زنان هست، آیا این برای خود زنان مفیده یا مضره؟ و بعد ما میتونیم تو کل جامعه اینو داشته باشیم. اینکه نرسیدن این در واقع احساساتشون رو انگار سرکوب کردن، یعنی مجبور شده شرایط رو آماده کنه تا بقیه آماده بشن، خودش نتونسته گریه و زاری کنه یا خودش نتونسته احساساتشو بروز بده. یا همونطور که خانم دکتر گفتم، من وقتی نگاه میکنم به نسل‌های گذشته، مادر بزرگ خودم تو سن پایین 15 سالگی 16 سالگی یه دونه بچه، 2 تا بچه بغلشون، این واقعا ظلمی که خانواده هاشون بهشون کرد و هیچ وقت نرسیدن که اصلا اون اقتضای سنشون اون مشکلات رو بتونن حل کنن، درک کنن. و بعد از اون جنگ شده، نمیدونم انقلاب شد، جنگ شد، هی اومده حالا 1 سال گذشته که برای هممون بوده. اصلا این خوبه یا یه بخشش خوبه یا نه مضر هستش، به خصوص برای زنان؟ ساغر جان. مرسی علی جان. منم سلام میکنم هم به شما، هم به خانم دکتر و هم به بیننده‌های عزیز. خیلی لذت بردم از صحبت خانم دکتر. دقیقاً همینطوری که از فاجعه های فرهنگی ما همینه که به زنها همیشه گفتن تو باید ستون باشی و تو باید بیش از حد قوی باشی و تو نباید بشکنی هرگز.
و تو باید بار همه رو بکشی، در حالی که این حقیقت نداره. ما تو کارمون وقتی یک زنی رو میبینیم که نمیخواد از هیچ کس کمک بگیره و میخواد ستون خانواده باشه و تا آخرین جون خودش رو داره میذاره وسط، خودش از لحاظ بدنی داره دچار فروپاشی میشه، از نظر روانی داره دچار فروپاشی میشه، ولی حتی حاضر نیست کمک بگیره. ما به این زن نمیگیم زن قوی، شاید جامعه بهش بگه زن قوی و یه باری رو بذاره رو دوشش و بگه زن قوی. دقیقاً همینه که صداش در نیاد. قدیم میگفتن صدای زن نجیب رو کسی نمیشنوه. و من مراجعی رو به یاد میارم که تو اتاق درمان به من گفتش که با خشم خیلی زیاد گفت همه عمر به من گفتن نجابت کن نجابت کن، و این نجابت تبدیل شده توی زندگی من، ببخشید معذرت میخوام این کلمه رو میگم، عین کلمه مراجعه منه که این نجابت توی زندگی من تبدیل شده به نجاست و زندگی منو به گند کشیده. پس میخوام بگم این نقشایی که همیشه اومدیم به زن فداکار وفادار، به مادر فداکار وفادار دادیم. یه خانمی رو یادم، یه خانم خیلی جوانی رو توی اینستاگرام یه تیکه ازش دیدم که میگفت به من میگن مادر نمونه باش. نمیدونم تیکه ای از فیلم بود یا واقعیت بود. میگفت به من همش گفتن مادر نمونه مادر نمونه. من فقط 20 سالمه و میخوام برم کافی شاپ، من نمیخوام مادر نمونه باشم. یک زن هم نیازهایی داره، یک زن هم انسانه و احساساتی داره که هر چقدر بیشتر سرکوب بشه. احساسات اینجوریه که اینجوری نیستش که چون وقتی سرکوبش میکنن بگیم که خب دیگه سرکوبش کردن تحت کنترل گرفتیمش. این فشاری داره که بالاخره از یک جایی میزنه بیرون. اگر کلامی بیان نشه تو بدن زن خودش رو نشون میده، تبدیل میشه به گرفتگی عضلات، تبدیل میشه به بیماری قلبی، تبدیل میشه به سردردهای میگرنی، تبدیل میشه به سرطان و خیلی بیماریهای دیگه. خودش رو به شکل‌های مختلف نشون میده تو بدن زن. تبدیل میشه به بی‌حوصلگی، به سردی جنسی، به بی‌انگیزشی، به خشمایی که یه دفعه ناگهانی میزنه بیرون و سر یه چیز خیلی کوچیکه ولی میبینیم که ریشه داره. ریشهش تو اینه که همیشه به زن گفتن که خودت رو سرکوب کن. این سوالی که داشتی میکردی که مثلا مادر بزرگ شما یا من پشت سر هم بچه ها آوردن و بعد جنگ شده و بعد انقلاب شده و همجور روی هم براشون بار و بحران اومده، منو یاد یه تیکه ای از یکی از این فیلمایی مینداخت که یک شخصیتی بود، یک ملکه‌ای بود که پشت سر هم افراد کشته میشدن توی اون قصر و وقتی بهش گفتن که الان تو باید سوگواری کنی، گفتش که وقتی توی قصر باشی اینقدر بحران به وجود میاد که یاد میگیری که تو وقتی برای سوگواری نداری. و این واقعا درست نیست. این که ما فکر کنیم زنها حالا که دارن تحمل میکنن، حالا که اونها رو با نقش هاشون تعریف کردیم، بهشون گفتیم که تو مادری، تو همسری، تو ستون خانواده هستی، تو کسی هستی که میتونی همه رو جمع و جور کنی، بهشون این حسو دادیم که اگه تو یه لحظه بشینی، اگه تو کمک بگیری همه چیز فرو میریزه، در حالی که این واقعیت نداره. بهشون یاد ندادیم که میتونید کمک بگیرید. خانم دکتر یه نکته خیلی جالبی رو گفتن که انگار تو فرهنگ ما معمولا اینجوری بوده که پسر تاج سر بوده و دختر برای اینکه بتونه توجه و محبت داشته باشه باید خودش رو ثابت میکرده. و این فرهنگ که باید خودت رو ثابت کنی باعث میشه که یک زن فکر کنه من همیشه باید اون کسی باشم که تو آخرین لحظه دوام بیارم، وقتی همه چیز آروم شد، وقتی همه اوکی بودن شاید یه وقتی برای خودم پیدا کنم، شاید هم هرگز نباید پیدا کنم. 2 نسل قبل از ما زنی که به خودش یه مقدار میرسید خودخواه و یه مادر بد معرفی میشد، یک همسر بد معرفی میشد که به فکر خودش داره به خودش میرسه و خودخواهه و اول همه چیزو برای بچه‌هاش برای همسرش نمیخواد. اینا خیلی ریشه فرهنگی داره و بسیار غلطه. یک ستون هم بعضی وقتا احتیاج داره به اینکه خودش تکیه‌گاه داشته باشه، یاد بگیره که کمک بخواد. ساقر جان یه سوال میخوام بپرسم. به فرهنگمون که نگاه میکنیم خب این غیر قابل کتمانه. اکثریت مادران ایرانی متهم هستن یا بهشون واقعیت اینه هستن شاید که پسری صداشون میکنن، میگن شماها پسری هستید، عاشق پسران هستید. این میتونه نسبت به توضیحاتی که شما داشته باشید، برداشت من داشتم بهش فکر میکنم برای این باشه که شاید اون مادر نمیخواد فرزند خودش دختری باشه که دوباره همون مسیر و دردهایی که خودش طی کرده رو طی کنه. میگه وقتی پسر باشه بچه من شاید شرایط بهتری داره، امکانات بهتری، یه در واقع همون تافته جدا بافته میشه برای جامعه. این میتونه از اون نشأت گرفته بشه یا نه اشتباه کردم؟ گاهن بله میتونه این
عقیده‌ام پشتش باشه به صورت ناخودآگاه، که من از اینکه خشم دارم از اینکه خودمون کسی بودم که قربانی بودم و الان یک موجود دیگر رو به این دنیا آوردم که اون هم ممکنه مثل من مجبور باشه که قربانی باشه. و گاهی وقتا این خشم رو با نگاه نکردن به اون تصویر، انگار تصویر خودشون رو به یاد میاره که چقدر من سختی کشیدم و حالا یک بدبخت دیگه هم آوردن به این دنیا و اونم قراره دوباره اینا رو تکرار کنه و من انگار زخمام قراره دوباره برام باز بشه. بله میتونه این یکی از دلایل باشه. دلیل دیگه‌اش که همه ما میدونیم اون ریشه داره در فرهنگ سنتی که پسر به عنوان یک نیروی کاری محسوب می‌شده، به عنوان کسی که میتونستن بهش تکیه کنن و زنان اون زمان چون به زور معمولا شوهر داده میشدن و اون عشق و علاقه بین خودشون و شوهر نبوده، پسر اون منبع تکیه بوده، ولی دختر کسی بوده که دقیقاً قرار بوده جا پای مادر بذاره و بره و جای دیگه ازش سوء استفاده بشه. بنابراین خب همه اینا دست به دست هم میداده که به پسر بیشتر بها داده بشه. مرسی. حالا برگردیم به موضوع خودمون، چارچوبه رو رعایت کنیم. سوالی بود که خواستم ازتون بپرسم. خانم دکتر میترا بابک عزیز، ساغر خیلی قشنگ گفت. ساغر جان گفتن که ملکه هایی که در قصری هستن و هر روز داره یه سری اتفاقات میفته. خب ملکه هایی که آماده شاید نبودن در اون قصر در اون شرایط قرار بگیرن، حالا خودمونی بگم قوز بالا قوز برای ما اینه که یک دیو سه سری هم به اسم جمهوری اسلامی تو اون قصر داره با ما زندگی میکنه، حالا فعلا که نرفته. خب ما نمیخوایم تو برنامه امروز فقط بیایم ریشه یابی کنیم که قطعا هر فرد باید مراجعه کنه به روانشناس، زندگی شخصی خودش باشه رو بسنجه، اما میخوایم راهکارم بزنیم. خب حالا قدم اول که بخوایم شروع کنیم از کجا باید باشه؟ اینها خانم های ما به خصوص، حالا خانم ها آقایان، ولی امشب در مورد خانم ها داریم صحبت میکنیم، یک مسیری رو طی کردن با کوله‌باری از دردها که هیچ وقت نتونستن بهش بپردازن، اصلا اونو بروز بدن و حالا باید این شرایط تغییر کنه دیگه، باید خودمون اینو اعمال کنیم. ما میدونیم شاید 2 ماه دیگه دوباره جنگ شه، شاید اتفاقاتی بیفته که دست مسببش ما نیستیم. راهکار چی؟ از کجا میتونیم شروع کنیم؟ و بعد میخوام تو سوالات بعدی اتفاقا به نقش مرد هم کنار زن، همونطور که شما تو سوال اولی که جواب دادید بهش اشاره کنم. بفرمایید. فقط یه پرانتز بزنم در سوال شما که سارا جان جواب دادن، همون مادری که فکر میکنه که بچهش پسر باشه بهتره چون مثل من بدبخت نشه، اتفاقا خیلی وقتا دقیقاً همون بلایی که سر خودش اومده سر دختر خودش هم میاره و میخواد زودتر دخترش شوهر کنه، خیلی شدید جلوگیری میکنه از آزادی دخترش و همچنین عروسش، یعنی اصلا فکر نمیکنه که این بلا سر خودش اومده. برای اینقدر این مسئله پیچیده است به این سادگی نمیشه واقعا بهش نگاه کرد. اما الان فرق کرده، الان مادرای نسل جوانتر خیلی بهتر رایت خودشون رو میشناسن. اینو فراموش نکنیم. ما اگه بخوایم همش با نسل قبلی صحبت بکنیم با حالمون دور میشیم. با الان ما که الان این نسلی که پدر مادر شده و نسل زد و نسل 80 و 90 رو داره متفاوته و دیدیم که چه ها که نمی کنن، دیدیم در 18 و 19 و همچنان. پس اگر به این نسل نگاه کنیم که به نظر من بهتره به این نسل نگاه کنیم، برای اینکه الان رنسانس در ایران به وجود اومده و مردم شدیداً آگاه شدن، هم از اسلام آگاه شدن، هم از جمهوری اسلامی آگاه شدن و هم به یک رنسانسی که در خاورمیانه به وجود اومده. کجا ما 200 سال دیگه هم ممکن بود این اتفاق برای ما نیفته. ولی اگر به این نسل نگاه بکنیم، این مادران الان بهتر، مادران و پدران نسل 80 و 90 بهتر میدونن رایت خودشون چیه. پدرها همکاری میکنن، حالا نمیگم همه، ممکنه که در بعضی خانواده ها در بعضی از شهرها همچنان شوهر نباید زن ذلیل باشه. من میگم نه مرد و نه زن ذلیل نباشه، مرد ذلیل نباشه. سنم مسئله مرد ذلیلی یا زن ذلیلی نیست، مسئله همراهی و همکاریه که ما تو این نسل خیلی بهتر داریم میبینیم. اینو شناختن، متوجه شدن و همراهی میکنن با همسرشون. ولی الان برسیم به بحث سوال شما. ما الان توی بحران جنگی خیلی خیلی تنشوار هستیم. مردم واقعا یه لحظه ناامید میشن، یه لحظه امیدوار میشن، شرایط روحی روانیشون اصلا خوب نیست. الان توی این شرایط و بعد به قول شما ممکنه که 2 ماه دیگه جنگ بشه. مسئله اینجا اینه که ما به عنوان مبارزان برانداز که یک ملت هستیم داخل خارج از کشور، من سپاسگزارم از شما که مسیحی شدید و مسیحی هستید و همچنین تلویزیون امید جاودان که هر هفته باشون برنامه دارم.
کشیش‌های انقلابی اسم خودشون رو گذاشتن. خب این خیلی خیلی مهمه برای ایران و ایرانی و ایرانیانی که اومدن حالا مسیحی شدن به دلخواه خودشون، که میدونید شما من که ایتیست هم هیچی دیگه، محدود و دمم و شما هم حقتون مرگه در اسلام. و خوشحالم که پشت شاهزاده ایستادیم، خوشحالم که سفت و محکم بدون سانسور صحبت میکنیم و اجازه آگاه شدن و آگاهی دادن میدیم به مردم. مردم احتیاج دارن به همدلی ما و به دانش یکدیگر. ما از مردم میآموزیم، ما از همدیگه میآموزیم. برای همینه که الان تو این شرایط ما باید، الان به خصوص 4 یعنی همین شنبه شروع میشه تا 9 جولای، یعنی برای 5 روز ما تظاهرات داریم، به خصوص شنبه که شروع میشه. الان ما باید قدرتمون رو، ما دیاسپوراها، ما که خارج از کشوریم، هیچ امان ممکن نداره. باید کارم میکنیم، کارمون رو بذاریم کنار. ما باید دشمنمون رو شاد نکنیم. تو این مرحله خفیفی که به وجود اومد که خود تظاهرات کم رنگ تر شد، الان باید تمام انرژیمون رو بذاریم برای نجات ایران، به خصوص ما که خارج از کشور هستیم. همینی که در کنار هم ببینید هیچ دیاسپورایی در تاریخ معاصر یه همچین تظاهرات پشت سر هم 23-4 هفته‌ای نکرد. یک افتخار ایرانیه. برای همین اینو با خودمون هم کنیم، احساس افتخار رو هم بکنیم و احساس بودن و وظیفه داشتن رو هم بکنیم با خودمون. این به ما روحیه میده، این به ما انرژی میده و داشتن رهبری با خرد و سر سوزن. این شاهزاده عزیز ما خودشیفتگی و منیت نداره. ما کجا میتونستیم یک همچین رهبری داشته باشیم؟ حتی گاندی و مندلا و هرچی من رهبر ریسرچ میکنم تاریخی، نمیتونم مثل شاهزاده پیدا کنم و هیچ تعصبی نسبت به هیچ کس ندارم. پس الان تو این بحران وقتی ما خارج نشینا قدرتمون رو با حضور گستردمون نشون بدیم، داخل کشور بسیار قوی‌تر و توانمندتر میشن، برای اینکه میبینن ماهایی که خارج نشین هستیم و در جاهای امن داریم زندگی میکنیم، خاکستری نیستیم، به فکر نجات آنها که اشغال اسیرن در ایران هستیم. به آنها جان ببخشید صحبتتون رو قطع میکنم چون در راستای صحبتتون نمیخوام. این وظیفه‌ای که شما مشخص کردید و همه ما باید بهش پایبند باشیم، با هر گرایش و اعتقادی که مشخصا برای افرادی بود که خارج از کشور هستن، کاملا درسته. من میخوام اون ساید دیگه، اون قسمت دیگه داخل کشورم بهش بپردازیم و بله بفرمایید. این لینک، دقیقاً این لینک به داخل کشور وصل میشه. درسته. ببینید همونطوری که شاهزاده گفتن، با تمام یعنی از امنیتشون رو باید رعایت بکنن مردم داخل کشور تو این 5 روزه، نهایت امنیت خودشون رو رعایت بکنن و هر صورتی که میتونن خودشون تلاش بکنن. یکی از راهکارهایی که من به نظرم میرسه مسئله اقتصادیه. اینا حقوق بهشون نمیدن، اینا نون ندارن بخورن، واقعا مشکلات اقتصادی داره بیداد میکنه. شرایط اقتصادی خود این بهانه خیلی بزرگیه، هرچند که جمهوری اسلامی شدیداً داره برای این 4-5 روزی که این جنازه واموندهشون رو میخواد ببره و اینجور داره رو هوا میچرخونه و افغان و غیر افغان ورشته آورده و داره و میلیاردها داره خرج میکنه که به اصطلاح خودش بتونه یک تشییع جنازه آنچنانی، ولی و کاملا هم برای مردم آگاهانه روشنه که کسانی که دارن میبرن، ببین خیلی راحت اینا دارن میارن اول تهران، از تهران همونا رو با اتوبوس دارن برن تو شهر دیگه که بعد داره، یعنی همونا رو دوباره میبرن. ممکنه که ما میلیونی ببینیم، ممکنه صدها هزار نفر ببینیم، اصلا نگران نشید که وای اینا چقدر زیادن. اینا فقط یادتون باشه که اینا ارتش نیابتیشون هستن و امتیاشون هستن. ما 90 میلیون 82 90 میلیون ملت هستیم. در کنارش هم حضورشون در خانه ها، اصلا اگر امکان داره نونشون و هر چیزی، مواد غذاییشون رو بخرن بذارن تو خونه، اصلا تو خیابونا شرکت نکنن، حضور نداشته باشن در خیابونا. بچه‌ها اگر میتونن دیوار نویسیشون رو انجام بدن، اگر امکانش هست. خب تا اون چند روز دارن تهدید میکنن که هیچ حرکتی رو نمیتونیم بکنن، یعنی تظاهرات اینا مردم حتی برای اقتصادی هم نمیتونن بکنن، اما مردم با حضورشون در خانه هاشون دقیقاً نشون میدن که ما جزء شما نیستیم، برای اینکه جامعه غربی دنیا داره فهمیده
نداره میفهمه، ولی ما خارج نشینا باید بیشتر بفهمونیم بهشون فرق بین ملت و امت. جمهوری اسلامی با ملت فرق میکنه. این خیلی 4-5 روز بیشتر نمیگذره، اما 4-5 روز که گذشت، این مراسم واموندهشون که گذشت، اون وقت که مردم دوباره بدون شک شروع خواهند کرد تظاهراتشون رو برای مسائل اقتصادیشون و غیره. این اصل قضیه. سوال شما پوینت اساسی آخر حرفش اینه. بله. حرکت هایی که ما انجام میدیم دقیقاً میشه پشتوانه بزرگ و امیدواری بزرگ برای مردم داخل کشورمون که بحران زده هستن، شدیداً خستن و عصبانی شدیداً و نذارید ناامید باشن. بله دقیقاً دلیل این که من از شما دو بزرگوار دعوت کردیم تو این برنامه حضور داشته باشید، شاید من به عنوان مجری، به عنوان میزبان این برنامه یک موضوع، یک تایتلی رو بتونم کلیشه‌ای بگم، کلی بگم. از شما میخوایم که جزئی بشه و درمانگر و روانشناس یکی از وظایفش همین هستش که به شما به خوبی اومدید اینو قسمت بندی کردید و یک کلیتی رو من بخوام اسم بذارم براش هم این میشه، منو تصحیح کنید اگه اشتباهه باز، که شما از مردم میخواید تو شرایط الان واقع بین باشیم به شرایط، به اون اتفاقات پیرامونمون، اما هدفی که داریم رو فراموش نکنیم و نذاریم ناامید بشیم. اما اگه ناامید هم بشیم، خب به هر حال داریم میبینیم دیگه، آقا این جمعیتی که میاد که کم نخواهد بود، به این دلیل انقدره و بدونیم که زمان ما دوباره فرا خواهد رسید. خب حالا من دارم سعی میکنم از صحبت‌های خود شما دو عزیز سوالات رو مطرح کنم، باهاتون داشته باشم. شاید از قبل برنامه سوالاتی آماده بوده، من آماده کرده بودم که از شما بپرسم، ولی چیزی که هسته ساغر جان، خب خانم دکتر عنوان کردن مشکلات اقتصادی. فکر میکنم یک قسمت پول، ثروت، اقتصاد یکی از مهمترین المان‌های هر زندگی، چه فردی چه جمعی هستش، چه در قالب شخص چه در قالب خانواده، و مردم ما تحت شدیدترین فشارهای اون داخل ایران قرار گرفتن و این تاثیر میذاره روی خشم، تاثیر میذاره. کسی که قسط داره، نون خوردن نداره، اجاره خونش عقب افتاده، معلومه با یک بوق ماشین واکنش نشون میده. این به فرهنگ بر نمیگرده. این تحلیل منه، باز دارم از جانب خودم صحبت میکنم. وقتی کسی که تو مکالمات خشم داره، عصبی هستش، چه با همسرش چه با بچه‌هاش، من تایید نمیکنم، اما این دلیل داره. خب باید ببینیم اون ریشه کجا. حالا انسان میخواد موفق باشه، دلیل اصلا ما زندگی میخوایم بکنیم که به موفقیت هایی برسیم. آیا توی این شرایط انتظار بالا، ایدئالگرایی رو باید از خودمون، خانوادهمون، از همسرمون، چه مرد چه زن، شوهر من باید این کارها رو، این وظایف رو انجام بده، همسر من باید محیط خونه رو به اینجا برسونه، یا اگه شاغل هستش این کارها رو اون انجام بده، خانم من، آیا این اصلا درسته یا ما باید اینها رو یه ذره تغییرات توش ایجاد کنیم که بتونیم مشکلات و تشدید تنش‌ها رو به حداقل برسونیم؟ برای همین میپرسم. مرسی علی جان، چه سوال خوبی. قبل از برنامه با خانم دکتر صحبت می‌کردیم، خانم دکتر میگفتن که ایرانی‌ها جزء فرهنگمون، اون ساید تاریک فرهنگیمون که بخوایم نگاه کنیم، علیرغم تمام فرهنگ‌های خوبی که داریم، خیلی کمالگرا هستیم و یه چیزایی تو ذهنمون با یک چارچوب‌های گاهی وقتا تعریف شده که وقتی ما تو جوامع دیگه سفر می‌کنیم، زندگی می‌کنیم و می‌بینیم اینقدر چارچوب‌ها گاهی وقتا محکم نیست که برای ما ایرانی‌ها هست که زن این است، مرد این است، خانه این است، مهمانی این است. ما برای هر چیزی انگار یک عالمه تعاریف مختلفی داریم، انگار که یک کوله بار خیلی سنگینی از فرهنگ رو همیشه به همه جا با خودمون میبریم و این به ما وظیفه میده، یه وقتایی بیش از حد سنگین میکنه بار ما رو برای هر چیزی. اینو یادمون باشه که ما الان تو وضعیت جنگی هستیم و تو وضعیت جنگی باید گاهی وقتا فقط به حفظ بقا فکر کرد. این که من بخوام ایدئال گراییم رو داشته باشم فقط من رو بیشتر سرخورده میکنه، خانواده من رو بیشتر سرخورده میکنه. شما نمیتونید تو وضعیت جنگی توقع داشته باشی که همه چیز تشریفات خودش رو داشته باشه، تعاریفی که تو وضعیت صلح وجود داشته باشه. اگر بخوایم کوتاه نیاییم، انعطاف نشون ندیم، اینو ثابت کرده علم که هر اشخاصی بیشتر میتونن توی بحران‌ها دوام بیارن که منعطف‌تر هستن. اینو یاد میگیرن که چطوری رقص کنن با این زندگی، با این بالا و پایین‌های زندگی، کجا امکانات اجازه میده که من یک سری از ایدئالامو داشته باشم و کجا امکانات به شکلی که من باید از خودم انعطاف نشون بدم و توی این ایدئالام خلاقیت به خرج بدم، اینها رو کم و زیادش کنم و باهاش بازی کنم تا بتونم دوام بیارم. اگر بخوام سفت و محکم بایستم، مثل شخصی هم که سرشو گذاشته روی دیوار و فشار میده و میخواد این دیوار بره عقب، چون باورش اینه که این دیوار باید عقب‌تر باشه و بعضی وقتا این دیوار هنوز
آمادگی اینو نداره که من بخوام ببرمش عقب و من باید با همون چیزی که وجود داره، با همون امکاناتی که وجود داره سعی کنم که اون حفظ بقا و دوام رو داشته باشم، به شرط اینکه اون اصالت از یادم نره، فراموش نکنم که هدف کجا بود، درگیر درماندگی خودآموخته نشم، از اون طرف بومم نیفتم که بشینم و بگم که خب هیچ چیزی عوض نمیشه پس من باید دیگه با کمترین قانع بشم. من باید یادم باشه کی بودم، کی هستم، اصالتم چیه، چی میخوام از زندگی. اینا همه سر جای خودش و درست. ولی این که بخوام با کمالگرایی، چرا حال و اکنون نیست، مدام خودم رو اذیت کنم و از همون چیزهایی هم که میتونم استفاده کنم استفاده نکنم. به قول خانم دکتر شاید این روزها ماندن در خانه خودش یک نوع مبارزه است. این که من بیام بگم من که اسلحه ندارم، من که نمیتونم برم بیرون همین الان نظام رو عوض کنم، پس هیچ کاری از من بر نمیاد. این احساس که من منفعلم و هیچ کاری نمیتونم بکنم ما رو افسرده میکنه، ما رو مضطرب میکنه. یادمون باشه گاهی وقتا هیچ کاری نکردن خودش یه کاریه. همین خانه نشستن خودش نوعی مبارزه است. همین که من برای نیازهای اولیه‌ام هم نرم تو خیابون که وقتی دارن از بالا فیلم برداری میکنن جزو آمار اونا بیفتم، که این بیرون بوده. به یه برنامه طنز رو چند روز پیش می‌دیدم که میگفت همه مردم به شکلی شرکت کردن تو این برنامه‌های مسخره شبانه جمهوری اسلامی و این شخصی که داشت به این طنز میپرداخت میگفتش که احتمالاً شما هر کسی که از سر کار برگشته خونم جزو آمارتون حساب کردین و واقعا اینا اینجوری هستن. پس گاهی وقتها هیچ کاری نکردن خودش به شکلی مبارزه است. گاهی وقتا فراموش نکردن اون چیزهایی که اصالت ما هست، حق ما هست به عنوان انسان، حل نشدن تو چیزی که اونا از ما میخوان خودش نوعی مبارزه است. و در مورد اینکه آیا من میتونم در مورد وظایف خودم، در مورد وظایف بچم، همسرم، خواسته هام، اون چیزایی که ایدئالامه، همه ما یه ایدئالایی داریم، ولی اینکه باید همیشه از خودمون تو هر لحظه بپرسیم که آیا الان تو این زمانی که هستم کدوم یکیشو میتونم انجام بدم، روش میتونم تاثیرگذاری داشته باشم، کدوم یکیشو میتونم فعلا متوقف و معلق بکنم و بذارم اجازه بدم که زمانی که بحران تموم شد، همونطور که بدن ما وقتی ما تو بحران هستیم همه انرژیشو جمع میکنه برای جنگ و فرار، پس وقتی که میرسیم به جای آروم تازه شروع میکنه غذا رو هضم کردن، تازه شروع میکنه کیفیت پوست رو بهتر کردن. همه اینا مهمه، ولی اینکه من بتونم اولویت بندی کنم تو شرایط مختلف، این یه هنره که وقتی روش فکر کنم، روش تحقیق کنم و خلاقانه ازش استفاده کنم کمک میکنه که خودم، خانواده‌ام کمتر آسیب ببینه، که توقعاتم رو با شرایط تناسب بدم. بله. خانم دکتر میترا بابک عزیز، خب ما یک سری نقش ها برامون تو خانواده تعیین میشه به واسطه تصمیماتی که میگیریم. حالا من آدم های بزرگ در واقع منظورم هستش، حالا اون افرادی که خانواده رو تشکیل دادن، ازدواج کردن، نقش همسر دارن، نقش پدر، نقش مادر، و این نقش مسئولیت میاره با خودش. آیا این درسته که من دارم همش به این فکر میکنم یک مادر چطور میتونه هر روز مادر باشه، نقش مادر باشه؟ یک پدر چطور میتونه با این شرایط نقش پدر؟ من پدر نشدم اما وقتی نگاه میکنم خب زندگی من قبل ازدواج و بعد ازدواج برای من خیلی فرق کرده، نقش همسر بودن. و میخوام اینو بپرسم از شما، آیا یک گپی میشه این وسط باشه؟ آیا ما اجازه داریم از نقشی که به واسطه انتخاب خودمون، من خوشبینانه شو دارم میگم، نمیگم انتخابایی که بهمون تحمیل شده، نسل‌های گذشته شما گفتید صحبت نکنیم، من گوش میدم، در مورد الان صحبت میکنم، آیا ما اجازه داریم از اون نقشه در بیایم، یه استراحتی بکنیم، یا اصلا راهکاری براش هست خانم دکتر؟ بدون شک. ببینید به انگلیسی دیدین که میگیم I've got different hat، کلام برمیذارم، کلاه دیگه میذارم. مثلا ما یا هر متخصص دیگری در سر کارش اون تخصص داره، اون کار، وقتی میاد خونه باید دیگه همسر بشه، پدر بشه. یه رئیس جمهور، یه پادشاه درون خانه خودش دیگه پدر یا یک ملکه دیگه مادره. اینو ما تو فرهنگمون خیلی اصلا نشنیدیم همچین چیزی رو. مادر باید مادر بشه، پدر باید پدر بشه، در صورتی که پدر و مادر باید در درجه اول معشوق هم دیگه باشن. وقتی معشوق هم دیگه هستند در درجه اول قرار میگیرن، مراقبت از همدیگه میکنن، همدیگه رو حمایت میکنن و همدلی برای همدیگه میکنن و فرزند اینو داره شاهد، داره میبینه، یعنی میشه الگو. وقتی پدر و مادر به موقع همسرن برای همدیگه و به موقع رفیق و دوستن برای همدیگه، این در درجه اول رابطه رو خیلی نزدیکتر میکنه. من اینکه دیگه تخصصم غیر از کاپل تراپی و فامیلی تراپی، سایکوسکشوال تراپی هم هست. رابطه جنسیشون بسیار بسیار مهمه، بهتر میشه وقتی معشوق هم دیگه هستن.
وقتی اولویت دارن برای همدیگه، نه خانواده های همدیگه، بلکه 2 نفر برای همدیگه اولویت دارن و بعد فرزند میاد این وسط، یک الگوست برای اون فرزندان. 2، مادر دیگه احساس نمیکنه که هیچکس درکش نمیکنه، هیچکس نمیبینتش، چون مادر و پدر ستون خانواده هستن. وقتی که مادر به پدر حرمت میذاره و عشق ورزی میکنه، بهش میگه چقدر دوستش داره، وقتی پدر به مادر جلوی فرزندان میگه دقیقاً عشق، نه لاون هید یا عشق و نفرت، بلکه عشق رو داره به بچه هاش میآموزه، نه به دروغ، نه با فیلم بازی کردن، بلکه با واقعیت. اینجاست که اگر میدونیم دیگه، تو هواپیما که میشینیم میگه هر وقت که مشکل داشتین اکسیژن اول رو خود صورت خودمون بذاریم. یعنی چی؟ یعنی سلامت روان خود ما چقدر مهمتره. ما یک فرهنگ ایثارگری داریم که بسیار خطرناکه. ما نباید ایثارگر هیچ کس و هیچ چیزی باشیم و این کمک میکنه به ما که یاد بگیریم وقتی من ایثارگرم، از جان خودم، از همه چیز خودم، از همه حقوق خودم میگذرم و این میشه عقده برای من. هر سن و هر زمانی که داره میگذره، عقده های درونی من داره بیشتر و بیشتر میشه و این عقده ها باید پخش بشه تو اون خانواده خودم، در همسر و بچه هام، و میشه واقعا اسید اخلاق و رفتار یک خانواده و کودکان شدیداً آسیب. عذرخواهی میکنیم ازتون، مثلا یه اتفاق عجیبی افتاد، دستگاهی که کار ما رو در واقع پخش میکرد قفل شده بود بدون هیچ دلیلی. بعد از این هزاران برنامه‌ای که رفتیم، امیدوارم الان صدای تصویر منو خوب داشته باشید. عزیزان بله مرسی، متشکرم. من اگه تصویر خانم دکتر و میترا بابک و ساغر عزیز داشته باشم، از هر دوی شما من پوزش می‌طلبم که معطل شدید. زنده باشید. به هر حال برنامه زنده هست، مشکلات این شکلی پیش میاد، ولی بذاریم جنبندیمون رو بکنیم. چون خانم دکتر شما داشتید در مورد موضوعی که صحبت می‌کردید، بعدم من می‌خوام سوال پایانیمو از ساغر جان داشته باشم. در مورد عشق صحبت کردید. خب این عشق یک احساس بسیار پاک و زیبایی هست، شاید قشنگترین حس در زندگی هر فردی، و این احساس هم مثل بقیه احساسات بالا پایین داره دیگه. درسته، عشق که همیشه نمیشه بگیم توی یک حدی، توی لیمیتی میمونه، نباید دست بخوره. خب تو شرایط الان این عشق بیشتر تحت تاثیر قرار میگیره. من میخوام شما به ما راهکار بدید، به خصوص برای مردم داخل ایران، خارج ایران هم ممکنه برامون پیش بیاد این اتفاق. چطور این عشق رو میتونیم ازش محافظت کنیم، براش بجنگیم، تلاش کنیم، یا اینکه نه بگیم خب دیگه این شرایط هست، عشق من نسبت به همسرم، به خانومم کمتر بشه، اوکیه، اب نداره، شرایط بده، یا نه میشه راهکاریو داشت؟ نه، اولا ما عشق باید یاد بگیریم. اصلا عشق یعنی چی؟ معنی عشق عاشق شدن هم بلد نیستیم و واقعا فلسفه عاشق شدن رو نمیدونیم، چون عاشق شدن همون ایثارگری میشه دوباره برای فرهنگ ما، اینو نمیشناسیم. به اضافه اینه که وقتمون خیلی کمه، ما باید بدونیم تو بحران هستیم. شوهرم، زنم، فرزندم، هر کسی که در کنار هم دیگه هستیم، ما تو مرحله بحران هستیم. ممکنه که از نظر روحی حالمون خوب نباشه. در مورد حالمون با هم دیگه صحبت کنیم، از هم دیگه بپرسیم چته؟ حالت خوبه؟ گرفته‌ای؟ طرف مقابلم دروغکی نگه هیچی نیست، بگه حرف بزن. ما متاسفانه حرف هم نمیزنیم. میخواد حرف بزنه، طرف هم میپرسه و همچنین با خشونت جواب میده که طرف دیگه سوال نمیکنه. بعد میگه چرا از من سوال نمیکنه؟ یعنی انقدر من میتونم در مورد این مثال صحبت کنم که وقت نداریم، اما مسئله اینجا اینه که تو بحران هستیم، همدیگر رو بیشتر درک کنیم. یادمون نره که بحران، پایان این بحران آغاز بازسازی روان ماست. تو این شرایط بسیار حساس باید صحبت کنیم، باید دردمون رو به همدیگه بدیم، همدیگر رو به همدلی برای همدیگه داشته باشیم. رابطه جنسیمون اگر ضعیف شده، طرف مقابل تحقیرمون نکنه. خودمون یادمون باشه که خود احساس جنسی و ارضا شدن جنسی معنیش فقط لذت جنسی نیست، نزدیکی من به همسرم، نزدیکی همسرم به منه، بارور شدن این توانایی ماست، نزدیک شدن به همدیگه است و این دوباره خیلی میتونه همدیگه رو نزدیک کنه. و بعد در ابتدا رابطه جنسی زیاده، عشق ورزی و قربونت برم و فدات بشم و عاشقت هم زیاده، اما به مرور زمان طبیعتاً کمرنگتر خواهد شد. اما معنیش نیستش که عشق من و تو کمرنگتر شده. این فقط مرحله عشقی به یک مرحله دیگه، به یک پروسه دیگه رسیده. حالا در برنامه‌های آینده تو وقت نداریم،
خیلی خیلی زیاد باید در موردش عمیق‌تر باید صحبت کنیم. بله، فکر میکنم از اون موضوعاتی هست که خیلی مورد نیاز جامعه ما هستش، به خصوص زوجین، و بتونیم در موردش صحبت کنیم. میدونم شما تجربیات بسیار ارزشمندی دارید که برای مخاطبین ما میتونید به اشتراک بذارید. خب ساغر جان، من از شما میخوام به ما راهکار بدید، چون خیلی موقع ما با شما برنامه داریم راهکار میدید از نظر این بدن فیزیکی که داریم بتونیم کمک کنیم به احساساتمون. و با شرایطی که ما الان داریم، من واقعیتشو بگم خودم تا چند سال پیش، 3-4 سال پیش، خیلی جدی نمیگرفتم راهکار روانشناسایی که فیزیکی میگفت. مثلا میگفتن نفس عمیق، این تمرینا رو بگیر، 3 دقیقه این کار کن، میگذشتم ازش و اصلا بعید میدونستم این میتونه کمکی بکنه به من. اما چند باری که انجام دادم واقعا تاثیر داشت، واقعا داشت، و برای من عجیبه میگم واقعا، چون فکر نمی‌کردم این شکلی باشه. از شما میخوام بدونم با شرایطی که ما الان داریم چطور میتونیم اضطرابو کمتر بکنیم. میدونم راهکارهای زیادی هست، روش‌های زیادی باشه، اما خیلی خلاصه از شما داشته باشیم توی روزانه بتونیم یک تمرینی رو انجام بدیم، حالا چه به صورت فردی یا به صورت با معشوقمون، با همسرمون. بله علی جان، همونطوری که هم خودت گفتی هم خانم دکتر اشاره کردن که راجع به احساساتمون آگاهی داشته باشیم، احساساتمون اول بشناسیم، برگشت به بدن داشته باشیم هر چند ساعت یک بار در طول روز، حداقل روزی یک بار 2 بار اینو داشته باشیم که یه جایی از این مشغله ها و دوندگی ها بایستیم و از خودمون بپرسیم که من الان دقیقاً چه احساسی دارم. احساسات رو بشناسیم، فرق بین غم، فرق بین خشم، فرق بین ناامیدی، خستگی، اینا رو بتونیم تشخیص بدیم و بتونیم راجبش هم با دیگران هم با خودمون صادقانه حرف بزنیم. گاهی وقتا یه جا بشینیم، یه چند دقیقه برای خودمون یه جای خلوت پیدا کنیم و با بدنمون ارتباط برقرار کنیم که الان بدن من دقیقاً چه احساسی داره، من دارم چی رو حس میکنم، این حس کجای بدن من، آیا دارم توی قفسه سینه احساسش میکنم، تو معدم دارم احساسش میکنم، تو گلوم دارم احساسش میکنم، این خشم، این اضطراب، این از چه جنسیه. هر چقدر که بیشتر با بدنمون و احساساتمون ارتباط بگیریم و آشنا بشیم، این به ما کمک میکنه که بتونیم چطوری اونها رو مدیریت کنیم. حرفی که میزنی حرف درستیه. ما بیشتر بهمون گفتن که ما معلول احساساتمون هستیم، احساسات میان و اونا ما رو کنترل میکنن، ولی هیچ وقت اینو یاد نگرفتیم که درسته که بدن ما تحت تاثیر احساسات ما واکنش نشون میده، ولی این تمرین های تن‌آرامی وقتی ما بدنمون رو هم آروم میکنیم، به طور معکوس هم میتونیم تاثیر بذاریم روح و روانمون. یه آزمایشی رو انجام دادن سالهای پیش روی دانشجوی روانشناسی و بهشون گفتن که یه خودکار رو بین تا دندونتون برای چند ثانیه نگه دارید و بعد وقتی که اندازه‌گیری کردن میزان سروتونین خونشون بالاتر رفته بود به دلیل اینکه شکل صورت، میمیک صورت شبیه لبخند بود و انگار که مغز اینو با لبخند یکسان تعبیر کرده بود. پس ببینید همونطور که روح و روان ما میتونه رو بدن ما تاثیر بذاره، بدن ما هم میتونه رو روح و روانمون تاثیر بذاره. چند دقیقه یک جا بشینیم، تمرینای تنفسی که از دیافراگم نفس میکشیم، نفسمون رو عمیق میکشیم و داخل نگه میداریم و بازدم طولانی تر میدیم و همچنان که داریم این کارو میکنیم روی عضلات مختلف بدنمون تمرکز میکنیم، رو اون احساسی که الان داریم، به خصوص اگر اضطراب هست، اگر خشم هست که دقیقاً کجای بدنمه، اگه بخوام براش اسم بذارم چه اسمی براش میذارم، اگه بخوام بهش یه شکل بدم الان برای من چه شکلیه و روش تمرکز میکنم، اگر قرار باشه که یک رنگ بهش بدم من دارم اون الان با چه رنگی تجربه میکنم. وقتی ما احساساتمون رو به رسمیت میشناسیمشون و باهاشون ارتباط برقرار میکنیم و با این تمرین هایی که تنفس عمیق میکشیم، بازدم طولانی تر داریم و برمیگردیم به لحظه حال و اکنون، کف پاهامون رو به زمین فشار میدیم، 4-5 تا چیز رو تو محیط اطرافمون نگاه میکنیم و بلند اسم میبریم، 4-5 تا شی رو لمس میکنیم با دستمون، سعی میکنیم ببینیم چه بویی توی محیط میاد، بوی اتکلونمونه، بوی خوشبو کننده که تو هواه، بوی برگای درختاست اگر جایی هستیم که دسترسی داریم، و چند تا صدا که داریم میشنویم، مثلا من که دارم با شما صحبت میکنم اینجا داره هواپیما رد میشه یا صدای گنجشکا میاد. این بدن ما رو برمیگردونه به حال و اکنون و تمرکز ما رو از روی اضطراب میاره برای چند لحظه روی خودمون، برای بدن و روی محیطی که هستیم و از اون جایی که توی اضطراب بودیم برمیگردیم اینجا و در واقع این پیغام رو به مغز میده، اون تنفس عمیق و برگشتن به حال و اکنون که اوضاع امنه. چون بعضی موقع ها ما انقدر تو شرایط اضطراب بودیم که این دکمه آمیگدال مغز ما حساس شده و با کوچکترین چیزی ذهن اون رو فاجعه سازی میکنه و ما فوراً میریم تو اضطراب یا اعتیاد پیدا کردیم توی اضطراب زندگی کردن. پس این که من دارم با شتاب هر روز با عضلات منقبض تون کارامو انجام میدم، این وضعیت رو بدتر میکنه. هر از گاه
گاهی این تمرین‌های تن‌آرامی و برگشت به خود و تو لحظه چند دقیقه 2-3 دقیقه در روز برای خودمون داشتن، همونجوری که خودت هم امتحانش کردی و دیدی که شاید اولش اصلا بهش نمیتونستی اعتماد کنی، ولی وقتی که امتحانش کردی دیدی که وقتی من بدنمو آروم میکنم کم کم ذهنم اون فرمان رو میگیره و کلا انگار که سطح اضطراب خون من میاد پایین‌تر. بله واقعا یکم مهربونتر بودن با خودمون، با بدنمون و احساساتمون فکر می‌کنم گام بسیار موثری باشه. من تجربه شخصیمو فقط در میون گذاشتم. یه مورد و دیگه هم علی جان، یه موردی که میتونه بفرمایید. کمک کنه وقتی که خیلی اضطراب بالا هست، یکی دیگه از این تمرینایی که میتونی انجام بدید این هستش که لباتون رو ببندید و با فشار زیاد سعی کنید مثلا حرفی مثل میم رو بگید به این شکل یا سعی کنید که دوتا دستتون رو بذارید روی دوتا قسمت شونه هاتون و همون ضربه هایی که بچه رو وقتی میخوایم بخوابونیم یک ضربه های مشخص آروم کوتاه میزنید، یا راه رفتنی که ریتم داشته باشه و آروم باشه، ترجیحاً با عجله نباشه. خود اون ریتم میتونه بدن رو دوباره برگردونه به حالت آرامش. کاش اینا رو قبل از قطع شدن اون 5 دقیقه ما گفته بودید، بچهای پشت سرمون انجام میدادن، استرس گرفته بودن دستاشون رو میذاشتن رو شونه هاشون، من صداهاشون رو داشتم میشنیدم با هم دیگه صحبت میکردم. ولی شوخی کردم، ممنونم، خیلی مهم هستش. ساقر جان 1 دقیقه برای شما و یک زمانی کوتاهی هم برای خانم دکتر صحبتی اگر با مخاطبین دارید برای شما هستش، هر جور که میخواید استفاده کنید. ممنونم از برنامه‌تون و دعوتتون و ممنونم از بیننده‌های عزیز که ما رو دنبال کردن. همون توصیه‌هایی که خانم دکتر گفتن در مورد چند روزی که پیش رو داریم، از هم مردمی که داخل هستن هم مردمی که بیرون هستن، من هم به سهم خودم دعوت میکنم و خواهش میکنم که جدی بگیریم و همونطور که تا الان نشون دادیم که ما مردم انصافاً متفاوتی هستیم، مردمی هستیم که فرهنگمون رو هر چقدر ساقه‌هاش رو قطع میکنن ریشه هاش بالاخره از یه جای جوونه میزنه، چون ما از فرهنگی اومدیم که توش انسان بودن رو بلدیم، هنر رو بلدیم، زندگی رو بلدیم و چشیدیم و هر چقدر سعی میکنن اینو در ما قطع کنن، سرکوب کنن، این که میبینم باز از یه جای این ریشه میزنه و میاد بیرون. اصالت ما، این هنر ما، این زیبایی دوستی و زندگی دوستی ما، این خیلی زیباست و وقتی که توی یک چنین شرایطی هستیم این خودش رو نشون میده. هر کجایی از این لحظات، حتی تو سخت‌ترین لحظه ها احساس کردید که برای کاری ذوقی دارید، اونو سرکوب نکنید و ازش استفاده کنید به عنوان یک ریسمانی که خودتون رو بالا بکشید، انرژی بگیرید و دوباره ادامه بدید و ایمان داریم که بعد از این ظلمات نور رو خواهیم دید. بله آمین، شکی توش نداریم که بالاخره روزهای روشن هم برای ما فرا خواهد رسید، اگه هم نیاد میاریمش خودمون. خانم دکتر میترا بابک عزیز، شما هم همینطور، زمان برای شما هستش، با مخاطبین میتونید صحبت کنید. بگم ببینید سرمایه گذاری بر سلامت زنان در همه جای دنیا، ما در مورد ایران صحبت کنیم، دقیقاً میشه سرمایه گذاری برای سلامت نسل آینده. پس ما مسئولی مراقبت از خودمون بکنیم به عنوان یک زن و به عنوان یک مادر از سلامت روان خودمون، زیرا که سلامت نسل بعدی رو زیر دستان ما بزرگ میشن. همونطور که ساقر جان گفتن حتما در تظاهرات شرکت کنیم، چشمان این سیاه دلهان و سیاه چهره ها رو سیاه کنیم با حضور گستردمون در تظاهرات عظیم گسترده جهانی جلوی سفارت آمریکا. هر کشوری عکس شاهزاده و همچنین پرچم پر افتخار شیر خورشید در کنار پرچم پر افتخار اسرائیل و پرچم آمریکا فراموشمون نشه. بر علیه آمریکا هم صحبت نکنیم. ما در عرض این چند ماه با حمایت خود آمریکا ببینید به چه دستاوردهایی رسیدیم، اینو فراموش نکنیم. جاوید شاه پاینده ایران، بانوی اشغال شده ما ایران رو بسیدیم. سپاسگزارم از شما خانم دکتر میترا بابک، روانشناس، پژوهشگر و مشاور روان درمانی، مهمان برنامه ما بودن، و خانم ساغر منصوری، روانشناس بالینی و مشاور خانواده. از هر دوی شما سرکار خانم ها من سپاسگزارم. زنده باشید در پناه خدا. و بله مرسی از شما. برنامه امشب یه برنامه بود که ازتون عذرخواهی می‌کنم تو برنامه لایو پیش میاد مشکل فنی داشتیم، بعد اصلا انگار ابر و مه و باد و خورشید و فلک در کار بودن. اینجا تا حالا خوب شد شما واید منو ندادید، پای من گرفت، اون وسط درد داشتم میکشیدم، یه اتفاقاتی همه افتاده بود. ازتون ممنونم، عذرخواهی میکنم که این اتفاق افتاد و خوشحالم که برنامه رو به اتمام رسوندیم. فکر میکنم صحبت‌های بسیار کارآمدی رو با ما انجام دادن و
یه کلمه‌ای خیلی تکرار شد تو صحبت هر دو عزیز: عشق. عشقی که ما مسیحا بهش باور داریم، ایمان داریم، منشأ این دنیا هستش. خداوند از عشقش به ما بود که ما را خلق کرد، این دنیا رو با همه زیبایی‌هاش آفرید. چه کلمه قشنگی، چه حس زیبایی که خودش درون ما گذاشته. یه خواهشی که به عنوان برادر کوچکتر شما، پسر شما، مجری این برنامه، هر عنوانی که منو قبول میکنید، این روزها یه مقدار سعی کنیم هرچند سخته با هم مهربونتر باشیم. عشقمون نسبت به همدیگر رو بیشتر بروز بدیم، چون این فقط ما هستیم که همدیگر رو داریم. و یادمون نره اگه هم تو تنها داری این برنامه رو نگاه میکنی و فکر میکنی هیچ کسی یا نداری که عاشقت باشه، یه نگاه به بالا سر بکن. خدایی هست که حاضر شد جونشو برای تو بده و عاشق توه. باهاش صحبت کن، اسمشو بیار بدون هیچ واسطه‌ای. امام و پیغمبر رو بیخیال شو، بگو خدا جون عاشقتم، میدونم تو هم منو دوست داری، یا اصلا خدا جون من ازت عصبیم، ناراحتم، خودتو به من نشون بده، با من صحبت کن. اگه اون خدای ماه، خودشو نشون خواهد داد و با ما صحبت خواهد کرد. ازتون ممنونم. فردا ساعت 8:30 شب جمعه به وقت ایران برنامه کلیسای هفته داریم. لطفاً با ما همراه باشید. فعلا بدرود.